اعتراضات مردم علیه گرانی و فقر در طی دو هفته گذشته در شهرهای ایران به ویژه در جنوب غرب کشور بار دیگر اوج گرفت. این اعتراضات عمدتاً محدود به جنوب غرب ایران باقی ماند و حاکمیت بار دیگر تجمعات و راهپیمایی مردم را سرکوب کرد و تعدادی از جوانان به وسیله نیروهای رژیم اسلامی ایران به قتل رسیدند. از سوی دیگر تعدادی از فعالین کارگری و اعضای انجمن صنفی معلمان در شهرهای مختلف بازداشت شدند. رژیم ایران با بازداشت همزمان دو شهروند فرانسوی که عضو اتحادیه‌های فرانسه هستند، اتهام همکاری با عوامل خارجی را به فعالین صنفی وارد ساخته است. در همین حال روز گذشته ساختمان متروپول آبادان فرو ریخت و تا به حال کشته شدن 10 نفر زیر آوار تایید شده است. مردم به شهردار آبادان در خیابان شهر حمله ور شدند و وی را فراری دادند. در این باره قبل از شروع برنامه با آقای علی احمدی فعال کارگری در ایران گفتگو کردیم. آقای علی احمدی سلام عرض می کنم و بسیار سپاسگزارم که دعوت صدای نو از سیدنی استرالیا رو پذیرفتید و مهمان برنامه ما شدید. اجازه بدین که ابتدا با سوالی در مورد اعتراضات مردم در یکی دو هفته گذشته شروع بکنم، گفتگومون رو شروع بکنیم. اعتراضات مردم علیه گرانی، تورم و فقر و همچنین وضعیت بحرانی اقتصاد به طور کلی بار دیگه سرکوب شد، مردم رو نسبتاً به خونه‌ها دوباره فرستادن. به نظر شما چرا این اعتراضات نقاط دیگر ایران رو فرا نگرفت؟ ممنونم از شما رفیق منصور که این فرصت رو به من دادید بتونم نظراتم و وقایع داخل ایران و اونجوری که هست و من درکش کردم بتونم با مخاطبینتون در میان بذارم. رفیق منصور عزیز، اعتراضات تو ایران قبلنم چندین بار دیگه تو سال 98-96 و اعتراضات پراکنده تو سالهای قبل همیشه بوده و به شکلی سرکوب شده و دوباره به خونه فرستاده شده. این موضوع نمیتونه یه موضوع چیزی باشه مقطعی یا مختص به این مقطع زمانی الانی باشه. این یه سری دلایل مشخص خودشو داره که اعتراضات میخوابه، ساختاریه. یه سری مسائلش، یکیش عدم تشکلیابی مردمه، توجه میفرمایید. یکی دیگه سیاست های دولت در مسئله سرکوب و مسئله حمله به اعتراضات. یکی دیگه نحوه اجرای سیاست های گران بودن و گران کردن تو مناطق مختلف، توجه میفرمایید. اینا موقعی که میخوان کالایی رو گران بکنن، کالایی رو قیمتش رو ببرن بالا یا یه سری حرکت هایی به خود خودشون جراحی های اقتصادی بکنن، به صورت پلکانی و آزمایشی کارهایی انجام میدن، یه واکنش سنجی هایی میکنن تو مناطق مختلف. این واکنش سنجی هایی که انجام میدن روانشناسی مردم و وضعیت اجتماعی ایران کاملا واسه خودشون بررسی میکنن، بعد سیاستانشون اجرا میکنن. ما دیدیم تو اعتراضات اخیر قیمت مرغ 57 تومن اعلام کردن، ولی به محض این که اعتراضات شروع شد آوردنش رو 38 تومن و این دو سه روزه دوباره پلکانی دارن میبرنش بالا. توجیه فرمایید. این یه موضوعه. موضوع بعدی تفرقه‌ایه که بین مردم انداختن با این سری حقوق و مزایایی که برای بعضی از افراد در نظر میگیره. این تعارض منافع که تو مردم هست، یه عده ای تو یه شرایطی از یه موقعیتی بهره‌مند میشن، از یه امکاناتی بهره‌مند میشن، بقیه بهره‌مند نمیشن. این باعث میشه که یه عده از مردم خود به خود از این اعتراضات منفعت بشن یا دلسرد بشن یا چیز بشن. یه سری امتیازایی میدن به افراد خاص و اقشار مشخصی، توجه فرمایید. و مسئله بعدیش عدم همبستگیه. مردم تو ایران اعتراضاتشون به شکل جزیره‌ای پیش میره، همبستگی نداره، به همدیگه وصل نشده تا حالا. این ضعفای خیلی چیزی داره، متفاوتی داره. اگه لازمه یکی یکی اون ضعفا رو میتونیم بله خواهش میکنم به اتفاقا میخواستم اینو سوال بکنم که اگه میشه به این ضعفا اشاره بکنی. یکی از ضعفایی که هست بس دستگاه های نظارتی که وجود داره، یکی گرانی های چند سال اخیره. ببین تو محیط های کار و کارگری
تو مردم، تو محلات، تو محل زیست مردم، تو محل کار مردم دستگاه نظارتی متفاوتی وجود داره. شما میری یه کارگاه، یه کارخونه، یه اداره، یه محل سکونت مردم، یه محله ای، میبینی ما بسیج ادارات رو داریم، بسیج کارخونجات رو داریم، شوراهای اسلامی رو داریم، حراست رو داریم، توجه میفرمایید بسیج رو داریم و تشکل‌های متفاوتی رو داریم که اینا مختص به کنترل و نظارت به حرکات مردمه. توجه میفرمایید شما زندگی کارگر رو در نظر بگیرید. این کارگر موقعی که میره یه محیطی کار میکنه، اولا استخدام رسمی نمیشه، استخدامش موقته. بعد این دستگاه های نظارتی تو محیط کارش همه بر عملکردش نظارت دارن. اون موقع این کارگر اگه بخواد استخدام بشه، این کارگر اگه بخواد یه رتبه موقعیت شغلیش بالاتر بره، یه سری شرایطی براش هست که اصلا این شرایط با شرایط جهانی کارگر تو کارخونه همخونی و هم چیز نداره. شما توجه بفرمایید کارگری میتونه به عنوان کارگر نمونه، به عنوان کارگری که قابل پیشرفت موقعیت شغلیش بهش پیشرفت میدن، یه سری شرایطی براش میذارن. یکی چیه؟ تعهد به بعضی مسائل ایدولوژیک و نمیدونم اخلاقی و فلان و بهمان، چیز که براش تعریف میشه. این تعهد کار کردن در حد زیاد، توجه بفرمایید کار سخت، انجام کارهای سخت و با همون حقوق، عدم اعتراض به وضع موجود، به وضعیت کاریش، به وضعیت حقوقیش، به وضعیت شغلیش، اینا امتیازایی که کارگر رو میتونه ببره به سمت بالا. یعنی عملا کارگر باید خفه بشه، توجه فرمایید، تا بتونه موقعیت پیدا بکنه. این یه موضوعه. موضوع بعدی اعتراضات، گفتم سیار جزیره‌ای منطقه‌ای. شما میبینید تو این اعتراضات اخیر، ما ببینیم تو اصفهان و شهر کرد و محله چهارمحال و بختیاری اینا اعتراضات و خوزستان اعتراضات بیشتر بود تا جای دیگه. درسته. دلیل چی بود؟ دلیلش این بود مردم اون مناطق به خاطر مسئله خشکسالی و کم آبی پار سالم اعتراضاتی داشتن و هنوز زیر فشاره. زندگیشون هنوز زیر فشار اون مسائل خشکسالی و اونجا هم اقتصادش مثل اقتصاد کشاورزیش بیشتره، اقتصاد دامداری کشاورزیشون قوی تره. توجه فرمایید هنوز زیر اون فشاره هستن و اون اعتراضات ادامه داشت به شکلهای مختلف و کوچیک و تو این مرحله میبینیم اونا بیشتر اعتراض میکنن، بیشتر زیر فشار بودن. این یه مسئله. تو بخش صنعت و کشاورزی سیاست مشخصی به کار میبرن که اعتراضات منطقه‌ای بشه. فرض کنید مثلا تو منطقه‌ای مردم گندم کارن، تو بخش کشاورزی مردم سیب زمینی کارن، مردم دامدارن، میان چیکار میکنن؟ تو یه برای یه مدت مشخصی، یه مدت معینی، یه مدت کوتاهی صادرات این نوع کالاها رو به خارج کشور، توجه میفرمایید، اجازه شو میدن، باز میشه میره یه مقدار اون قشری که تو اون منطقه هستن، اون جمعی که تو اون منطقه هستن منتفع میشن، سر صداشون میخوابه، یه مقدار زندگیشون ریز میشه، دوباره اونو خط میدن تو بخش دیگه، تو بخش صنعت، مثلا تو بخش خودروسازی که دولتی هم هست، کاری هم چیز نداره، میان ماشینای خارجی رو که وارد میشه گمرکات سنگین روش میذارن، عوارض و مالیات رو نمیدونم یه سری پولایی که میرن سنگین روش میذارن، قیمتا چندین برابر سطح جهانی میشه، بعد قیمت خودرو تو ایران میبره بالا. این میشه کالای سرمایه واسه مردم، دیگه از کالای مصرفی بیرون میاد. یه عده که یه ماشین دارن، توجه میفرمایید، تا اون موقع یه کالای مصرفی بود برای خانواده‌اش، الان دیگه این کالای مصرفی کالای سرمایه‌ایه. طرف پول تو جیبش نیست بره خرج بکنه واسه ماشینش اگه تعمیر بخواد، ولی خودش رو کسی میدونه که یه سرمایه مشخصی تو دستشه، این منفکش میکنه از این مخارج دست، میترسون از این که سرمایهش رو از دست بده. توجه فرمایید و موقعیت اجتماعی و طبقاتیش رو تغییر میده. بله. بحث دیگه ای که هست مسئله فردیته. الان تو جامعه ما این بحث فردیت رو قبلا هم داشتیم. تاریخا ما تجربه دموکراسی و حاکمیت دموکراتیک رو نداشتیم، همیشه تک صدایی بوده تو جامعه ما. توجه فرمایید سیاست، سیاست حذف بوده، تاریخا این بوده، نه من میگم تو این مقطع، تو مقطع قبلی یا فلان، تاریخا جامعه ما یه جامعه استبداد زده بوده که سیاست حذف توش حاکم بوده. خب اینو شما بیارید با شرایط کرونایی که فردیت و
بیشتر تقویت کرد، شغل رو برد تو خونه، با سیاست های نولیبرالی که بس شایسته سالاری و نمیدونم توسعه اجتماعی رو فنر میذاره، توسعه میاد رو توسعه فردی، موقعیت شغلی فردی میشه، بعدش اون بحث کارآفرینی و فلان و بهمان و اینا رو مطرح میکنن. این فردیت که قبلا ما داشتیم با فردگرایی که سیستم نئولیبرالی داره تقویتش میکنه تو سطح جهان و تو ایرانم واسه شبکه‌های اجتماعی، واسه سیاست‌های دولت، واسه رسانه‌های مختلف این تقویت میشه، این فردیت یه جوری تو ایران تقویت شده جدا از اون استانداردهای جهانی و چیز جهانی که داره رو یه روال مشخصی تو نظام سرمایه داری پیش میره، تو ایران یه جوری دیگه ایه. آدم ها رو به جون هم میاندازه، آدم ها رو از هم دیگه جدا میکنه. ما الان میبینیم تو خانواده ها طرف اعضای خانواده هن، ولی با دیدگاه های متفاوت، با موقعیت های شغلی متفاوت، با درآمد های متفاوت، مواضع متفاوت دارن و نسبت به هم دیگه مواضع متقابل دارن، نه هم سرنوشتی. این بحث فردیتگرایی هم سرنوشتی ما رو تو جامعه تحت تاثیر قرار داده. توجیم فرمایید اینا دلائلیه که من تو این موقعیت کم میتونم بهتون بیان کنم. بحث دیگه هست، بحث آموزشه. ما تو ایران آموزش نداریم رفیق منصور. کارگر میره تو کارخونه، کارمند میره تو ادارهش، یعنی واسه این که ما تشکل نداریم، اجازه تشکلیابی نداریم، تشکلهای مستقل نداریم. توجیم فرمایید تشکلهایی که بوده تا حالا سرکوب شده تو مسئله فرهنگسازی، کار اجتماعی کردن، کار جمعی کردن با همدیگه خیلی ضعیفیم. آموزش هم نداریم تو این زمینه. رسانه ما الان این همه رسانه فارسی زبان و ترکی زبان و زبانهای مختلف ایرانی داریم تو سطح بین المللی، تو داخل، تو خارج، همه جا در کار میکنه، ولی یه رسانه ما نداریم. یه تلویزیون، یه رسانه که روزی یه ساعت مسئله تجارب جنبش کارگری رو بیاد بیان بکنه، شیوه های ایجاد تشکل ها رو، تعریفی از تشکل های مختلف تو شرایط مختلف مطالبات فرموله بکنه، اینو من نداریم. کانال های میدیایی، کانال های رسانه‌ای احزاب اپوزیسیون که خودشون رو متعلق به جبهه چپ میدونن، آیا در داخل ایران این وظیفه ای رو که شما برشمردین تا چه حدی اینا تونستن منعکس بکنن، یا در داخل جامعه چقدر کارایی داره اگه این کارو کرده باشن؟ اگه کرده باشن کارایش خیلی بالاست، ولی متاسفانه تو این زمین بعضی موقع یه چیزایی، ولی من چیزی که میگم کانال آموزشی باشه مختص به اون چیز، ولی نه تو برنامه هاش یه ماهی یه بار بیاد یه چیزی از جنبش کارگری فلان جا تعریف بکنه، بیا تاریخشش رو بیان بکنه، بیا شیوه مبارزاتشون رو چیز بکنه، اینو من نمیگم. این هست ولی تأثیر زیاد نیست، چون اصلا ببین اون کانالی که میخواد کار آموزشی بکنه باید مختص بگون چیز باشه. بعدش احزاب، تو احزابی که خودشون رو منتصب به طبقه کارگری ایران میدونن، البته من همشون رو نمیگم، ولی شاید تعداد زیادشون، عدهشون این احزاب خودشون رو ولی پدر و سرپرست طبقه کارگر ایران میدونه. طبقه کارگر ایران الان نباید یکی بیاد خودشو پدرش بدونه، بهش امر و نهی بکنه. طبقه کارگر ایران زیر ضربه، زیر فشاره. توجیم فرمایید باید مقدار آزادی عمل بهش داده بشه، باید راهنمایی بشه. آقای علی احمدی اجازه بدین، البته این موضوع بسیار گسترده ایه، ولی با توجه به وقت کمی که داریم، من ازتون از همین حالا میخوام که در گفتگوی دیگه در این زمینه با شما داشته باشم به زودی، ولی اجازه بدیم به مسئله مهمی که الان در پیش روی در جامعه هست، اینه که تعداد قابل شماری از اعضای انجمن صنفی معلمان در شهرهای مختلف و همچنین چند تن از اعضای سندیکای رانندگان شرکت واحد در همین یکی دو هفته گذشته بازداشت شدند و با اتهامات امنیتی و ارتباط خارجی روبرو شدند. خانش شما از این سناریو چیه؟ رفیق منصور، این دستگیری اخیر به خاطر قبل از مراسم اول ماه مه، به خاطر اینکه یه جو اتهام و یه جو امنیتی تو جامعه ایجاد بشه، اقدام کردن به دستگیری یه سری از کسایی که افراد خوشنامی بودن، انسانایی بودن که زندان کشیده بودن، معلم اخراجی بودن، تو طبقه کارگر، تو کارگرای بخصوص تو شهرستان بانه، کسایی بودن که
از اعضای هیئت مدیره انجمن صنفی کارگران ساختمانی و کارگران و استادکاران بودن. توجه می‌فرمایید اینا رو دستگیر کردن به خاطر ایجاد اونجا و رو باشه، چون شما اطلاع دارید حتما روز کارگر همزمان بود با تجمع معلمان تو روز کارگر، و اگه روز کارگر این جو و فضا رو ایجاد نمی کردن، می تونستن فعالین کارگری، کارگرا و معلما به صورت همگام و همسان با همدیگه این اعتراض رو داشته باشن روز کارگر رو برگزار بکنن، می تونست عواقبی باشه و پس لرزه هایی در آینده داشته باشه برای تداوم کار و فعالیت براشون. در نتیجه اومدن افراد خوشنامی رو دستگیر کردن و اتهاماتی بهشون زدن که اصلا اتهامات نارواییه، اصلا این اتهامات هیچگونه چیزی نداره. من چند نفر از این فعالین رو میشناسمشون از نزدیک. توجه فرمایید افرادی نیستن که رفته باشن تو یه سری چیزهای فعالیت هایی که بهشون منتسب شد. اینا معلمین اخراجی بودن، از سندیکای چیز کارگری بودن، انجمنای کارگری بودن، افراد خوشنامی بودن و برنامه ریزی کرده بودن واسه مراسم اول ماه مه. اینا رو گرفتن، یه شوکی به جامعه وارد شد در جای مختلف، هرچند برگزار شد مراسم تو اول ماه مه، ولی اونجوری که باید و شاید نشد، برگزار نشد به خاطر اینکه عقب نشینی کردن به کارگرای ایران، به فعالین کارگری، حتی به بخشی از معلمین اون روز نیومدن تجمعشون رو ادامه بدن. فعالین هم که تو تشکرهای معلمان دستگیر شدن بعد از اول ماهمه، بازم اونم به خاطر اینه که صنف معلمین رو تو یه انشقاقی بندازن و کردن این کار رو تا حدودی. توجه فرمایید با منتصب کردن این فعالین معلمان، عضو تشکلهای معلمان، عضو انجمن معلمان، به فعالینی که تو فرانسه بودن و دستدن یه سری اتهاما، یه شوکی به جنبش معلمان وارد کردن، به تجمع معلمان وارد کردن، یه انشقاقی به هدف این که یه انشقاقی توشون بیفته و جدایی ایجاد بشه. توجه میفرمایید چهره های خوشنام و بدنام کردن، و الا به نظر من این اتهاماتی که زدن هیچ کدومش اتهامی نیست که این کسان رفته باشن، این افراد رفته باشن توی زمین فعالیت هایی داشتن، هیچ وقت نداشتن. آخه یه معلم چه ربطی داره که داره مطالبه حقوقشو مطالبه نون سفرشو میکنه؟ این معلم چه ربطی داره به مسئله جاسوسی و مسئله امنیتی و مسئله فلان؟ یه عضو انجمن ساختمانی که داره رو موقعیت کنونیش، رو زندگی عینی امروزش برنامه ریزی میکنه چجوری بتونه شغلی پیدا کنه، کاری پیدا بکنه، دستمزدش اینجوری باشه، توجه فرمایید مطالبه حقوق حوالی خودشو داره، چه ربطی داره به این که بره مسائل امنیتی یا نمیدونم مسائل چیز بکنه، اختشاش به قصد اختشاش فعالیت بکنه یا فلان بکنه؟ اصلا طبقه کارگر، فعالین معلمان، کسایی هم که تو بیانیه‌هاشون، تو گزارشایی که شده، تو مراسماشون، تو تجمعاشون مخالف خشونت بودن، مخالف تجمعهایی بودن که به خشونت کشیده بشه، در صورتی چنین اتهاماتی بهشون زد. به نظر من امسال شرایط سختی بود، میخواستن این جراحی اقتصادی هم خودشون به خال خودشون بکنن، توجه میفرمایید این گرانیه رو میخواستن اجراش بکنن، حالا در لایدش رو بعدن تو یه برنامه دیگه در این گرانیه هم میتونیم توضیح بدیم. و همبستگی که ازش میترسیدن بین معلمین و کارگران اتفاق بیفته، به خاطر این دست دادن به این دستگیری هایی که اخیراً انجام شد. آقای احمدی، در پایان این گفتگو مایل هستم به مسئله فروریزی ساختمان متروپول آبادان که دیروز اتفاق افتاد و هنوز تازگی داره و خبرها هنوز معلوم نیست چی هست، ولی انگشت اتهامات به مسئولان حکومتی و شهرداری و شرکت های ساختمانی متوجه اونها هست. تا جایی که شما خبر دارین، فکر میکنید مسئله فساد اداری نهادینه شده در داخل حاکمیت چقدر در این مسئله دخیل بوده؟ من این خدمت ارز کنم که فساد تو سیستم سرمایه داری ایران ساختاریه، و این رو من مایلم بعدن رو سیستم سرمایه داری ایران تو جلسات بعدی بیشتر صحبت بکنیم، ولی الان من بخوام مختصر بگم سیستم سرمایه داری ایران سیستم سرمایه داری بازار آزاد یا سیستم سرمایه داری دولتی نیست.
این سیستم یه سیستم سرمایه‌داری اولیگارشی و باندیه. خب یه باندی یه بخشی از قدرت اقتصادی مملکت رو در دست داره. این باند بر اساس سلایق خودش، بر اساس منافع خودش، بر اساس خودش برای منافع خودش ارائه میده، میاد عمل میکنه، نه در چارچوبه یه مناسبات مشخصه تعریف شده یه سرمایه‌داری در سطح جهان. این نیست، میاد بر اساس منافع مقطعی خودش یه سری حرکت های امروز سلام میبینه، به خاطر این که زیر ضرب افکار عمومی نره، زیر فشار نره، یه فانتی یه جایی ایجاد شده یا اینکه یه فسادی یه جایی داره چیزش در میاد، گندش در میاد، بالا میاد، توجه میفرمایید مردم جامعه متوجه میشن، یه جایی خسارتی میزنه، از هانو میبره به اون سمت، فکرها رو میبره به اون سمت، توجه میفرمایید. این از لحاظ ساختاری در رابطه با قضیه متروپل آبادانم، توجه میفرمایید دقیقا اون چیزی که من میتونم تحلیلش کنم، من وضعیت رو تا حدودی اطلاعش دارم، دقیقا این رقابت بین مافیا و مسئله فساد ساختاری اتفاق افتاده. توجه میفرمایید فساد در ایران، البته از موقعی هم که میخوام بحث خصوصی سازی مطرح شده و گفتم اونا رو بعدا میتونیم صحبتشون، بحث خصوصی سازی هست، فساد بیشتر ریشه دونده، فساد بیشتر داره توسعه پیدا میکنه و هر جاییم احساس خطر بکنه یه باند که داره موقعیتش به خطر میفته دست به کاری میزنه، ضرر این شده مردم میدن، عجیب مردم میاد، از مالیات های مردم، از سفره مردم دوباره تامین میشه، جان و مال مردم. آره توجه میفرمایید، از جان و مال مردم مایه میذاره، موقعیت خودش رو یا خودش رو تبره میکنه یا موقعیت خودش رو ارتقا میبخشه یا ادامه کاری خودش رو تضمین میکنه، بالاخره به دلایل مختلف. حالا چه موقعیتی اصلا ما تو سیستم سرمایه داری ایران چیزی به اسم هدفمندی، چیزی به اسم تعریف شدن از قوانین، از مناسبات، یه قوانین و مناسبات تعریف شده ای نداریم. اینجا یه سیستم اولیگارشیه، یه سیستم سرمایه داری کاملا باندیه و هر باندی مستقل از اون باند دیگه داره اهداف خودش رو میشماره، دستگاه نظارتی یا سیاست مشخص یا قوانین مشخصی امروی نه نظارت نداره، بگه آقا شما تو این زمینه داری خلاف میری، خلافی داری انجام میدی. این هرگی برای خودشه. آقای علی احمدی، بار دیگر بسیار سپاسگزارم که دعوت ما رو پذیرفتید و مسلماً در آینده دوباره مزاحم وقتتون خواهیم شد و گفتگو رو به طور وسیع‌تر ادامه خواهیم داد. دوباره سپاسگزارم. تشکر میکنم از دعوتتون.